همینطوری بچه‌ها تانی وان پلس هستم و خوش اومدیم به یک ویدیو جدید از اوورواچ 2. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو میخواستم بگم که ویدیو بازی رو من قبلا رکورد کرده بودم، فقط چون یه مدت ویدیو نداشتیم برای همین این توش رو دوباره گرفتم و همین میخواستم اینو بهتون بگم و بریم سراغ ویدیو. لتس گو. یک توضیحی میخوام قبل از اینکه وارد بازی بشیم یه راجع به اوورواچ 2 بهتون بدم. این بازی شماره 2ش که همین تازه اومده فری تو پلیه و اینکه یک سری تغییراتی داده که خیلی بازی قشنگ‌تر شده. یکی اینکه مچ‌های بازی شده 5-5 که قبلا ظاهرا 6-6 بوده و توی منو من صفحه هیروز رو بهتون نشون بدم. اینجا شما هیروهایی که توی اوورواچ 2 هست رو میتونید ببینید و بعد رو هر کدوم که کلیک بکنین مثلا یه اینفورمیشنی بهتون نشون میده که مثلا اوکی هر دکمه مثلا برای اون هیرو چی کار میکنه، ابیلیتیاش چیه، که حتما پیشنهاد میکنم مثلا اول با یه دونه دو تا سه تا دونه دونه ترای بکنین که مثلا اون هیرو رو مستر بشین بعد برین سراغ هیرو بعدی. این پیشنهاد منه که خیلی راحت‌تر میتونین تو این بازی مثلا بتونین دستتون بیاد چه جوریه، چون مثلا هی بخواین هیروهاتون رو عوض بکنین خیلی نمیتونین توی یه دونه مثلا هیرو رو کامل یاد بگیرین، برای همین بهتره که مثلا اول فوکوس بکنین با یکی دو تا بازی بکنین و اونو مستر بشین. یه قسمت شاپ داره که لباس و اینجور چیزا هستش دیگه، تو همه بازی هست، ولی بتل پسش سیستمش عوض شده و در اصل شده مثل گیم‌های دیگه. یعنی یه بتل پسیه که شما می‌خرین و اگه بخرین مثلا اوکی چیزای پرمیوم بهتون میده وقتی لول آپ بشین، و جدا از اون اوکی اگرم نگیرین یک سری چیز فری هست که بالاخره اینا رو به دست میارین با لول آپ کردن دیگه. واقعا یعنی مثل گیم‌های دیگه شد، چون قبلا اینطوری نبود تو اوورواچ 1. و اینم داستان بتل پسشه. برای بازی کردنش هم چند تا مود مختلفی که حالا امروز نمیدونم دقیقا کدوم مودو میده، ولی وارد مپ بشین یعنی بریم تو بازی بهتون میگم که اوکی من مثلا اون مودی که بهمون داد چه شکله. برای پلی کردنش هم دو حالت داره، یعنی بیشتر از دو حالت داره. اون حالتی که مثلا با پلیر روبرو بخواید بازی بکنین و من میخوام بگم که یه دونه آن رنک داره که شما خیلی راحت سلکتش میکنین، اینجا کویک پلی داره، اگه دوست داشته باشین نقش خاصی رو بازی بکنین میتونین مثلا بزنین که من دوست دارم نقش خاصی رو بازی بکنم، نقش choose a role before you play مثلا این حالتیه، مثلا من تانکو چون بازی میکنم اینجا تانکو سلک کردم، بهتون نشون میده که اوکی مثلا توی هر رولی چون یه سری رولا خیلی بیشتر نیازه خیلی سریعتر براتون مچ پیدا میکنه، مثلا ساپورت حتی بردارین هم جدا از این که زودتر پیدا میکنه بیشتر هم بهتون XP میده چون خیلی لازمه، یعنی لازم دارن توی مچ میکینگ ظاهرا ساپورت کمتر کسی بازی میکنه. دومین حالت کامپتیتیوه که خیلی حالت جدی و سیریوس تر میشه که رنگ بازیه، که فکر میکنم خب خیلیاتون هم شما دوست داشته باشه این کامپتیتیو بازی بکنید، من خیلی دوستم بازش بکنم هر چه سعیتر، که توی کامپتیتیو اگه بخوایم بریم بعد 50 تا ویکتوری داشته باشین توی آن رنگ. حالا من بهتون نشون میدم اینجا توی چالش شما میتونین چک بکنین بالا سمت راست کامپتیتیو اینجا زده مثلا برای من 32 of 50، من 32 تا وین دارم بعد حالا به این 50 برسه تازه این، یعنی فکر میکنم که اینطوری صفحه کامپتیتیو برای من باز میشه. خلاصه که نقش هیرو هم نمیدونم گفتم یا نه، ما تانک داریم، یه حالت دمیج داریم، دی پی اس داریم کسی که میزنه انمی رو، و یه دونه هم ساپورت داریم. تانک دیگه یه ذره مشخصه، کسی که جلو وامیسه و دمیج میخوره و سعی میکنه تیمو لید بکنه یه ذره، نقش اون هم که بزنه دیگه باید فقط بزنی دیگه طرفو، و نقش ساپورت ما بیشتر ساپورت به هیلینگ برمیگرده که بتونی تیمتو هیل کنی، ولی خب مثلا کاره دیگه هم میتونی بکنی که ساپورت کنی تیمتو، ولی من امروز قراره تانکو بازی بکنم و اینکه بریم توی بازی و ببینیم که چه میکنیم. لتس گو. اوکی و حالا وارد بازی شدیم. این مودی که توش هستیم دقیقاً مود جدیدی که توی اوورواچ 2 اومده به اسم پوشه. ما یه دونه ربات داریم که این ربات رو با هر تیمی بتونه پوش کنه، یعنی هول بده بره به سمت زمین حریف، بعد جلو واسیم و سعی کنیم که ساپورت کنیم قضیه رو. خیلی من بیشتر میدونیم باید تمرکز کنم مثلا روی زدن هیلره، این کاریه که من باید بکنم. مثلا الان من متاسفانه یا خوشبختانه هیچ هیلی کلن نمیگیرم، نمیدونم چرا، ولی کلن تیم هیل نمیکنه. ما اون دو نفری که نقششون ساپورته کارشون اینه که باید نذارن در از من چیزیم بشه دیگه به این سادگی ها، چون من قرار اون جلو باستم و خیلی دمج بخورم، ولی خب ای طرفم چون آن رنگ این اتفاقا میفته دیگه، مثلا تیمی بهتون میده که بازشون بازی بلد نیستن خیلی. و داریم ببینم
داداش ما رو هیل کن دیگه. خب این عظیم، من تونستم یکی رو بزنم. من دوباره من هیلر ندارم متاسفانه. اینا دارن پوش میدن و نمیدونم. اوکی یکی دیگه. تمرکز کنیم روی این دی پی اس هم بزنیم، اینم بزنیم و تمام. اوکی تونستم خیلی چیز بازی کردم یه لحظه، خیلی تونستم که نقش قوی داشته باشم. بعد الان فقط پوش کنیم دیگه بچه‌ها. مهم اینه که بتونیم این داداشو ببریم جلو. حالا من یه دونه اولتی هم دارم که حالتگاهی، یعنی این پر میشه که خیلی چیزه، خیلی مهمه و به درد بخور. من میخوام برم سراغ هیلره. وای پسر بکنم هیلره رو زدم اگر اشتباه نکنم، یعنی سو فار سو گود. اینم از این. اوکی تبم نگهدارین نشون میده که اوکی مثلا شما چقدر دمیج زدین، چقدر هیل کردین و چقدر دمیج رو بلاک کردین، که این سیستمش خیلی دوست دارم، خیلی دیتیل زیادی بهتون میده. دوستان بیاییم بریم جلو همینطوری. خیلی محیط بازی شو بچه حال میکنم، یعنی واقعا پیشنهاد میکنم که این بازی ترای بکنه و فکر کنم توی کامپیتیتیو خیلی قشنگ تر بشه. تا حالا این تو چه چیزه؟ خفنی زد داداش. کجا؟ این از تو، اینم از این. من باید اینو بزنم، اینو ببرم اینجا. تمام تانکشون تمام تو همین ایزی و راحتی. اینم باید بزنیم. اینا رو خیلی دوستان بزنم و فقط از این طرف دارم تمرکز میکنم که بتونم ابجکتیو رو هول بدم. اوکی ذره دمجو. وای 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 اشتباه زدم، این کاملا اشتباه بود. اوکی میزنیم. پس برم این بالا یه آمار بگیرم، شاید بخوام که خیلی دوست دارم یه پوش کنم ولی نمیدونم. اوکی باید هیلره رو بزنم، اینو اگه بزنم کلن حله. اما اول هیله بعدش اینو دیگه کلن چیز میشم، راحت و ایزی میشه. خیلی داریم خوب اتفاقا پوش میدیم و من فکر نمی کردم ولی جدی بد شد. داریم اولش فکر کردم که شاید تیم یه ذره ضعیف، حتی با منم نبود تیم اول، ولی الان خیلی اوکی تر شده. ببینم من از پشت دارم دمش میکنم، پشت اینو یکی بزنه. وای از این. وای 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 این از این. منم بعدم نیاد یه دمیجی بده. برم سراغ هیلر دوباره. سلام داداش. اینا گیر دادم به اینا، تو رن میزنم بازی تمام شده به همین راحتی. این مودش تازه اومده و خیلی خیلی خفنه. آخر بازی هم بهتون نشون میده مثلا کی خیلی خفن بازی کرده که دارن. منم بدیم چیکار کردیم خودم یادم نمیاد. اندورسمنت هم بعد یعنی بچهای دیگه اون کسایی که توی مچن میتونن بهتون بدن. ببینم چی شده بیا. واقعا من سنه بعد نزدم، فکر کنم 4 تا رو 3 یا 4 تا رو زدم. هر مچ هم که تمام میشه قشنگ اینجوری بتل پستون پر میشه و یک سری چالش داشته باشین انجام میشه. و چون چالش حالا جدا از اون چیزای دیگه، من اینو کنسل کنم، چیزای دیگه هم داریم، یعنی فقط اون برای کامپیتیتیو ما نگاه کردیم. چیزای دیگه هم ویکلی چالش داره مثلا که اکسپریانس میده برای اون بتل پستون رو ببره جلو، دیلی داره و
اینطور داستانا. خیلی کلا محیط بازی جالبیه. آن قسمت ترنینگ هم داره بچه‌ها که میتونین نیروهایی که دوست دارین رو ترای بکنین. و اوورال پیشنهاد میکنم که بازیشو یه ترایی بزنین. خیلی بازی قشنگیه. من خیلی شخصا حال کردم و اگه ببینم که حالا با کلا ویدیو اوورواچ حال بکنین، بازم براتون از اوورواچ دو ویدیو میذارم. و اینکه همین، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و اگه خوشتون اومده حتما ویدیو لایک بکنین، دیگه اگه تازه وارد کانال من شدین حتما سابسکرایب بکنین و اگه تو اینستاگرام و توییتر منو فالو بکنین کلی منو حال میدین. و تا ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا.